دوستان عزیزم سلام، دوست دارید زیباترین کاشیکاری های دنیا را ببینید؟ پس این ویدیو را تا آخر ببینید و با ما همراه باشید. مسجد شیخ لطف‌الله اصفهان، جایی که زیباترین کاشیکاری های دنیا را توی اون میشه دید. ساخت مسجد شیخ لطف‌الله اصفهان در سال 1011 هجری قمری برابر با 1602 میلادی به دستور شاه عباس اول آغاز شد. عملیات احداث این ساختمان 17 سال به طول انجامید، یعنی در سال 1028 هجری قمری برابر 1619 میلادی کار ساختمان مسجد به اتمام رسید. این مسجد در دوره صفویه یک مسجد عمومی نبوده و فقط مخصوص خاندان سلطنتی و اطرافیان اونها بوده، یعنی عموم مردم نمیتونستن وارد این مسجد بشن و چون برای خاندان سلطنتی ساخته شده بوده، زیباترین کاشیکاری ها و زیباترین ساختمان رو در اون به کار بردن. از خصوصیات جالب توجه و منحصر به فرد این بنا این هست که این مسجد مناره‌ای نداره. معمار این مسجد استاد محمد رضا اصفهانی پسر حسین بنای اصفهانی بوده و نامگذاری آن به نام شیخ لطف‌الله جبل عاملی که ایشان از علمای دوره صفویه و پدرزن شاه عباس بوده و در زمان شاه عباس از لبنان به ایران مهاجرت و در این مسجد امام جماعت بوده است. پروفسور پوپ، ایرانشناس شهیر آمریکایی، در کتاب بررسی هنر ایران نوشته است: به سختی میتوان این اثر را محصول دست بشر دانست. کوچکترین نقطه ضعفی در این بنا دیده نمی‌شود. اندازه ها بسیار مناسب و دقیق و نقشه طرح بسیار زیبا و قوی و به طور خلاصه توافقی است بین یک دنیا شور و هیجان و یک سکوت و آرامش با شکوه که نماینده ذوق سرشار زیباشناسی بوده و منبعی جز ایمان و الهام آسمانی نمیتواند داشته باشد. در قسمت بیرونی مسجد کاشیکاری هفت رنگ زیبایی به کار رفته است و همچون ویترینی نشانی از زیبایی شگفت انگیز درون مسجد را به نمایش گذاشته است. در سردر بنا طرحی بسیار پیچیده و شگفت انگیز از هنر مقرنس‌کاری و کاشیکاری می‌بینیم. مقرنس نوعی تزئین حجمی و تاخچه بندی آذینی است که در زیر گنبدها یا نیم گنبدها و جاهای مختلف ساختمان‌های باستانی به خصوص در دوره صفویه به کار رفته است و یکی از عالی‌ترین نمونه‌های این هنر در صدر مسجد شیخ لطف‌الله به کار رفته است. هنر مقرنس‌کاری علاوه بر محاسبات پیچیده هندسی در طرح و نقشه، به مهارتی شگفت انگیز در اجرا نیاز دارد و از هنرهای شگفت انگیز تاریخی محسوب می‌شود. نمونه های دیگری از این هنر حجم هایی است که در راهروی ورودی این مسجد در زیر سقف های گنبدی شکل میبینیم. قبل از دیدن ادامه ویدیو لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله بغلش رو هم حتما بزنید. از حمایت شما ممنونم. خب در مورد حالا محراب میخواستیم براتون توضیح بدیم. گفتیم که کاشی‌های معرق بودن، یادتون هست که اول بار توضیح دادیم. معمولا توی توضیحات‌های ما یه عده عزیزان بعداً اضافه میشن که ما اینجا رو میگیم کاشی هفت رنگ بوده و ببخشید کاشی معرق بوده. و اینکه نکته دیگه گفتیم که خطات این دور تا دور کی بود؟ اسمش دور تا دور، یادتون هست؟ گمنامه باقر بنا. گفتیم وقتی که اسم وارون نمی نویسی بیشتر توجه جلب میشه که اینجوری ببینی. اما میخوام بهتون بگم اگه وارون ننویسی اینجا باقر نوشته، بزرگم نوشته، کسی توجه بهش نمی کنه. توی این مسجد خیلی جناب استاد که اسمش رو میبرم در انتها الان وسواس زیادی داشته توی ساخت، توی قرینه سازی اینجا. یعنی اگر اسم باقر رو اون گوشه ما دیدیم حتما باید این طرف هم ببینیم. ما توی عید که اینجا راهنما بودیم، مثلا اگه گروه ها همکارمون داشت اونجا توضیح میداد، هیچ نیازی نبود من بگم خب صبر کنم تا برم اونجا، میبردمش دمه این طرف استاد باقر بنا رو میدیدیم. اما میخوام از این زیباتر بهتون نشون بدم کاشی ها را. این کاشی ها را که گفتیم
معرقه، بله زیباست، بله به صورت پازل توی هم کنار هم قرار گرفته، بله میخوام از این قشنگتر نشونتون بدم. این کاشیای این طرفه، این پنج برگ رو مثال میزنم، این یه برگ جدا، این برگ جدا، این برگ جدا، مغزیش جدا، هر دو طرف هم اینطوره، ساقه جدا، آقا این گویی هم جدا، توضیح دادنش هم سخته، حوصله میبره، چه حوصله ای داشتن مردم اون موقع و این استاد چه حوصله ای داشته این مسجد به این زیبایی رو ساخته، اومده اوج هنرش رو توی این محراب ریخته، بعد اومده چی کرده، چی خطاب میکنه خودش رو، میگه عمل فقیر حقیر محتاج به رحمت خدا محمد رضا ابن استاد حسین بنای اصفهانی 1028 هجری قمری. ببین من اگه این گل پنج برگو درست میکردم اسممو 20 جای مسجد میزدم، این اومده به جای اینکه با غرور حرف بزنه میگه من محتاجم به رحمت خدا، حتی خودش رو استاد خطاب نکرده، گفته محمد رضا ابن استاد حسین بنای اصفهانی، برعکس مسجد شاه که میری اون بالاش البته به زیبایی نوشته المهندس علی اکبر اصفهانی، البته که ایشون المهندس بودن ولی ایشون هم استاد بودن، ولی استاد خودشون رو خطاب نکردن، یعنی این فرد اینجا رو واقعا خالصانه و خازانه درست کرده بدون اینکه لقبی به خودش بده. اما در مورد مسجد، شما وقتی که وارد شدید از شرق وارد شدید، وقتی از شرق وارد میشی باید من قبله رو توی جنوب یا حالا جنوب غربی تحویلت بدم، پس باید چی کار کنم؟ همون در رو میزنم به طرف جنوب غربی؟ خب نمیشه، میدون به هم میریزه، پس میام چی کار میکنم؟ دست نمیزنم، همون از شرق وارد شو ولی بهش پیچ و خم میدم، پیچ و خمی میده 45 درجه یه پاشنه میده که شما رو بتونه بیای این محراب رو توی جنوب یا جنوب غربی تحویلت بده. نکته بعد، یک، دو، وقتی که وارد دارید میشید شما یک دریچه اینجا میبینی، همین دریچه نه ببخشید یه درب، یه از این درگاه میبینی، درگاه که مشبک، بله مشبک هستش، این غیر از معماری و ایناش که ما کاری نداریم، زیبایی شناسیش. ببین وقتی شما میخوای یک چیز زیبا رو ببینی و بهش برسی، اگه سری همون بار اول نشون داده بشه اصلا مزه دیگه نمیده. شما فکر کن مساجد حالا رو میری در مسجد که باز میکنی تای محراب معلوم، یا میایم نگاه میکنیم کجا خونه هامون، دربشو باز میکنیم میبینیم تا تای اتاق خواب مثلا معلومه، ما نمیتونیم به الان خورده بگیریم بگیم ما بدیم اونا خوبن، میگم هر دوره یه چیزی بوده ولی چه اندیشه ای داشته. این که این پیچ و خمو میده میگه اگه شما میخوای بری یه آبشار، همه اون پایین آبشار نشستن ولی یکی میگه من یه جای قشنگترش دارم ولی یه ساعت پیاده روی داره، خب شما باید این رنج پیاده روی رو بخری تا به اون زیبایی که تو فقط میخوای ببینی نه هر ره گذری. به خاطر همین این پیچ و خمو داده. حالا این درگاه چیه؟ این درگاه مثل اون یه گوشه ای از زلف یاره، میزنه کنار، آقا یه ذرهش نشونم بده ببینمش، میزنه کنار، مشتاق‌تر میشی دور بعدی رو حرکت میکنی. دو، حالا سومیش، وقتی که شما از یک جای پر نور که بیرون باشه میخوای بیای جایی که کم نوره، 19 ثانیه طول میکشه تا چشم انسان عادت بکنه بهش، 19 ثانیه طول میکشه تا شما این حرکت بکنید و بیاید اینجا. نکته بعدیش، من به عزیزانی که اول بار با هم حرکت میکردیم گفتم توجه بکنید نور داخل محیط را که نور پردازی شده از ذهنت حذف کن، تاریکش کن. شما این تاریکی هم بازم همینجور حرکت میکنی، چرا کاشیاش تیره تره؟ تا
وقتی که وارد میشی یهو این گنبد زیبای نخودی رنگ و این دیواره های زیبا رو بتونی ببینی و ابهتش رو بتونی حس کنی. ببین این تقابل رنگ رو هم حساب کرده که اونجا رو تیره بگیره، آبی های تیره لاجوردی طور یا تیره تر، که بیاد اینجا رو اینقدر زیبا بهت نشون بده و اون تابوس رو هم دم در بهت جلوه بده. یه سر اگه نگاه بکنی سرش وسطه، تابوس وسطه و اون دوم بشه. حالا اگه به اون گوش تابوس برای تو میاد اون طرف، اگه بیاری اون گوش تابوس به خاطر تو نه اون جاها دیگه نه خود سرش وسطه آبی سرش دوم بشه از اینجا بله توی سخت بشه. گزینه بعد، شما از شرق وارد شدی. شرق مرکز معنویته، خورشید همیشه از شرق طلوع میکنه، اما روبروش کاخ آلیقاپوه، غربه، غروبه. شما یا انسانی یا یک پادشاهی یا یک سلسله هستی، هر چی هست یک روزی غروب میکنی، پس اونا در غرب قرار دادن. ولی چیزی که از دید اون موقع خداست یا معنویت هستش این طرفه، از شرق طلوع میکنه، برای همین مسجد رو در شرق قرار داد. وقتی شما اومدید 4 تا پله دیدید. یک، دو، چرا اینجا مناره نداره؟ شیخ لطف الله کیه؟ اینا سوالات بعدیه که براش باید جواب بدیم. این که چرا اینجا مناره نداره، به خاطر اینکه اینجا مسجدش مسجد خصوصی بوده. در ادامه میگم که چرا خصوصی بوده. اینجا چرا 4 تا پله داره؟ این خیلی مهمه. چرا پله داره؟ حالا 4 تاش نه، چرا صفه نداره؟ چرا ایوان نداره؟ چون اگه میخواستن مسجد، چون خصوصیه، میخواستندم ایوون بدن، تا وسط میدون باید ایوون میدادن، میدون به هم میریخت. چرا اینجا پله گذاشتند؟ این یکیش بود. چرا منبر نداره؟ این یکیشه. اما نکات جالب دیگه ای هم داره این مسجد. چرا اینقدر پله هاش هم بزرگ گرفته شده؟ اگه پله هاش کوچیک میخواست بگیره، تا وسط باید پله میزد. خب بزنه، مانی شاس فرق میکنه. من به عنوان یک راهنمایی که اینجا همیشه وای میسادم، یک گوشه وای میسادم تا اگه کسی از من سوالی داره بپرسم، نیام وسط عکاسی اینجوری هی راه برم که هر کی عکس میگیره منم یه تیکش دوش باشم. مسجد، این مسجد زیبا، یک گوشه ایستاده بدون اینکه پله هاش مانع اذیت عابران و گذر کنندگان بشه که حتی پاشون بهش گیر بکنه، یک گوشه وایساده. اگه با من کار داری بیا داخل، اگه با من کار داری پله ها رو بیا بالا، اگر نه من هیچ مزاحمتی برات ایجاد نمی کنم. برعکس شیخ کاخ آلی قاپو اینجوری اومده جلو، دستاشم از بازار ورده جلو، مثل یه لات وایساده، بعدم میخوای حرکت بکنی حریم برای خودش قرار داده، اومده از بازار جلو، توجه کنید از بازار جلوتره، ولی این خودش رو به عقب داده. اما شیخ لطف الله کی بوده؟ شیخ لطف الله جبل عاملی میسی، اهل جبل عامل لبنان بوده. ایشون در زمان شاه عباس میان مشهد. یادمون باشه ما بعد از شاه اسماعیل که مذهب شیعه رو رسمی میکنه، ما خب روحانی نداشتیم. هر 10,000 نفر سنی شیعه بوده، بعد یه همچین جمعیتی درست میشه، پس مجبور میشن از جاهای دیگه بیارن که مهمترینش به البک و جبل عامل لبنان بوده. خب ایشون هم در زمان هر شاهی هم به قول خودمون با یه روحانی وامی بسته. یعنی چی؟ مثلا خودش یه روحانی رو میآورده. ببین کار ایران همیشه از ابتدا تا یه زمانی این بوده که دو طرف، حتی چیزم شاهنامه هم حرف رو فردوسی میزنه که شاه و روحانیت زرتشتی، اینا همیشه در کنار هم بودن، موبدان. یعنی این به اون تاج میبخشیده،
اینم به این اعتبار میداده. یعنی چی؟ یعنی روحانی میومده میگفته من باید مثلا شاه میشدم، حالا تو شاه باش، اینم تاجا میذاشته سرش، از طرفی اونم به این پول میداده. خب اینجوری اعتبار بوده و من از طرف خداوند شاه هستم. اما هر وقت که این دوتا یکی میشد او خطرناک میشد، مثل دوره ساسانیان که دین و دولت یکی شده بود. حالا کاری نداره، میخوام بگم که اینم در این زمان میاندشون میان مشهد، بعد از مشهد میان قزوین. چرا قزوین؟ چون قزوین پایتخت بوده. ابتدا صفویه تبریز، سپس قزوین و بعدش به همراه شاه عباس میان اصفهان. خب بازم نفهمیدم چرا این مسجد به اسمشه، چون پدر خانومش بوده، پدر خانوم شاه عباس بوده. هرچند پژوهش‌های جدیدی اومده، پژوهش که نه، گفتن نه این فرد دو تا دختر بیشتر نداشته، جفتش هم داده دست دو تا روحانی، ولی همیشه میگفتن اینجا شاه عباس مسجدش، اینجا مسجد پدر خانومش بوده و مسجد سلطنتی محسوب می‌شده، به خاطر همین معمولا خانواده سلطنتی میومدن اینجا. آیا اینجا راهی داشته به کاخ؟ نه، راهی پیدا نشده. اما چیه پس اون تونله؟ تونله به این صورت بوده که از اینجا تا آلیقاپو دو طرف وای میسادن سپاهی، این ردیف این ردیف، پشت به پشت هم، و داد میزدن دور شید کور شید، و اینها میومدن به داخل، خانواده سلطنتی رو هدایت میکردن که بیان اینجا، میومدن اینجا. اینجا چی بوده؟ محل عبادت شیخ لطف‌الله بوده. شیخ لطف‌الله اولین کسیه که معتقده در زمان امام غائب هم میشه نماز جمعه رو خوند، چیزی که همه معتقد نبودن، بر همین نماز جمعه رو اینجا برگزار میکرد. در پشت اینجا چی دیگه بوده؟ اینجا ادامه داشته، بعدش پشت اینجا یک مدرسه‌ای بوده که محل تدریسش بوده، محل خونه‌شون بوده، و بعدها این خراب میشه، تخریب میشه به مرور زمان. در زمان رضا شاه تصمیم گرفته میشه که خب غیر از مرمت اینجا میان ده چی کار میکنن؟ اون دریچه را میان اضافه میکنن و این در بسته میشه. دور تا دور اینجا رو توجه بکنید، همه به صورت حالت میگه مثلا مثل جا نمازه، نوکش تیزه، اینا میبینید چقدر بزرگه؟ همین پایینیا، پایینیا، فعلا بالا رو نمیریم، همین پایینیا، همه دارن غیر از اینا. اینا یه موضوع معماری داره که اینا بار رو نگه میده، ما اینا نمیخوایم، میخوایم حالت زیبایی شناسی و عرفانیشو بگیم. همه اشاره به بالا میکنن، برو بالا، میری بالا، بالاتر میبینی دریچه ها با اینکه کوچیکتر شده، اونا میگن برو بالا، میری بالاتر، شراره های خورشید رو میبینی، همه اشاره به بالا میکنن، برو بالا، هرچی میری بالا کوچیکتر میشه تا محو میشه. میخواد بگه اگه آدم بزرگی هستی این جاها بزرگی، هرچی پیش اون بزرگه میری کوچیک میشی. اما تو زندگیت فراموش نکن، همیشه رو به بالا حرکت کن. دست فراوه رو توجه کنید، رو به بالاست، میگه همیشه به بالا برو، بالا حرکت بکن. اصلا خود مسجد هم از بیرون میگه رو به بالا داره اشاره میکنه. اگه سوالی دارید بپرسید. پایینه اینجا عزیزم، خیلی ممنونم از شما. چی؟ زمان هارونس نبوده که طرف ببنده بله بله، ایشون یه صحبت خوبی کرده، میگن اینا رو میرفته اون بالا چه جوری درست میکرده. ما دو راه داریم، اولش این که داربسته چوبی بوده، هیچ. اما چه جوری بالا رفتن ها؟ بله، ما مسجد شاه رو میدونیم که تپه خاک، تپه خاک درست میکردن و میرفتن بالاش. اما اینجا کوچیک و تنگ و باریکتره، تپه کاه حالا درست میکنی، اینجوری میذاری میری بالا و کارت رو انجام میدی. پایین اینجا سه تا دریچه همزمان توی یه ردیف میبینی، این دریچه ها نور شبستان پایین رو داره تأمین میکنه. شبستان پایین برای کیا بوده؟ زمستون. من عید که اینجا بودم یخ میکردی توی بالا و پایین کاملا گرم بود، سقف پایین تره، سقفش پایین تر هست، و اینکه بهتون بگم با و تو دل زمینه با اندک دمایی گرم میشه،
این خیلی مهمه. پایین فرش های زیبایی میگن بوده، متاسفانه در زمان ظل سلطان حاکم اصفهان تمامش به سرقت میره. ظل سلطان رو اگر اصفهانی هستید بیشتر بشناسیدش، که میتونیم بگیم نابودی اصفهان، اصفهانی که به این زیبا بوده به خاطر ایشون بوده. بیش از 40 کاخ و باغ رو نابود میکنه. بله، دو دلیل میگن بوده. یک، میگن نامه ای از ناصرالدین شاه میاد به دستشون پیدا شده که گفته آثار تاریخی صفوی رو از بین ببرید. چرا؟ ببین ما آدم ها کلن توی سلسله سه دستن. دسته اول به این صورتی که شما چی کار میکنی؟ بهت میگن آقا سلسله های قبلی آدم های خوبی بودن داشت، شما میگی دستشون درد نکنه. اینا خونسان. یه دسته دیگه هستن میگن آقا سلجوقیان خیلی آباد کردن ایران و میگه اه ما هم آبادش میکنیم بیشتر. صفویه میاد همین جور میسازه، چون اون حکومت سنی مذهب بوده، میاد این بهترینش رو میسازه. یکی هم میای بهش میگیم آقا قبلی ها فوق‌العاده بودن، عالی بودن، اه بزنیم خرابش میکنیم. اینجوری طرف قدش بلنده، پاشا میبرم هم قد من میشه میزنه. بله بفرم. میگن ناصرالدین شاه میخواسته اینجا را پای تخت کنه، اون نمیذاشت. بله، بعد اون برای اینکه اگه میومده ناصرالدین شاه حکومتش از بله. اینجا تخریب میکنه که اینجا بدرد. این نکته بعدی که ایشون دقیقا درست فرمودن این بوده که ایشون قرار بوده شاه بشه، پسر بزرگ ناصرالدین شاهه. به خاطر همین حتی موقعی که هنوز ناصرالدین شاه نشده بوده تو تبریز این به دنیا میاد، فقط مادرش از خاندان شاهی نبوده. برای همین وقتی میفهمه دیگه شاه نمیشه، شروع میکنه به سرکشی کردن و نابود کردن اینجا. حتی پول وقتی یه کاخی را میفروخته میگفته من میفروشمش به شرطی که خرابش بکنه. حتی ملک و تجار ثروتمندترین آدم اصفهان و حتی ایران میاد میگه آقا من همشو میخرم، من نمیرم چجوری ذهنو داشته، من میخرم همشو ازت، آقا پولشو میدم. میگه خرابش میکنی؟ میگه نه، من برای همین میخوام بخرم. میگه نه نمیفروشم. یکی از اینقدر کاخهای زیبایی بوده که عکساش هستش کنار چهل ستون، خیلی کارا میکرد. شما هر چی بهش بگویی میخوره بهش. همه سریال ناصرالدین شاه بکنم؟ ندیدمش. سریال جیران که داره میگه شاهزاده اخراجیه که انقدر قمار کرده که از کاخ اخراجش کردن، حالا اون میخواد مثلا وارد کاخ بشه، هی مثلا زنجور میکنه برای ناصرالدین شاه که نفوذی خودش باشن. هومن برنورد بازی کرده، خیلی با مطابق واقعیت چیز نکردن. یه چیز دیگه هم هستش که این فرد چون میبینه دیگه داره شورش میکنه، ما خوزستان، لرستان، اصفهان بوده، یزد، چهارمحال و بختیاری، اینا همه مال عثمان ولایت اصفهان بوده، همه رو ازش میگیره. چون این داشته دیده قشون داره جمع میکنه، این میخواد یه کاری بکنه، سعی میکنه. جونم از کی میگیره؟ از ظل سلطان حاکم اصفهان. و اصلا ظل سلطان یعنی سایه سلطان، یعنی بخوام بهتون بگم که این درجه رو داشته که قرار بود شاه بشه. خیلی نابودی های زیادی انجام میده، غیر از اون کاخ و باغا چقدر حیوان میکشه، ببر ایرانی رو نابود میکنه، چقدر حیوان ها رو میرفته چه کار میکرده. خلاصه میخوام بهتون بگم که اصفهان اگر این زیبایی ها رو داره چندان بوده، متاسفانه از بین رفته. سه جای اصفهان رو من همیشه به مهمونا میگم برید ببینید، چون بقیهشو خودشون میبینن. یک، مسجد شیخ لطف الله است. پروفسور سر آرتور آب هامپوپ میگه این مسجد کار دست بشر نیست. ببین اون ایرانی نیستا، میگه سازندش کی بوده؟ البته که اسمش مشخصه. چه عشق و هنری داشته که میگه اینجا آدمیزاد نساخته. دو، بریم مسجد شاه رو ببینید. مسجد شاه اصفهان، هزار سال هنر مسجد سازی تو یه قطره جمع شده. این مهمه، چون جمله بعدیم در مورد مسجد بعدی یه توضیح دیگه است. هزار سال هنر مسجد سازی ساخته شده تو یک مسجد و این مسجد شاهه. وقتی که میری جوری درست شده که مثل سینک آب میمونه. سینک آب دیدی؟ آب محکوم به رفتن داخل اون سینک و داخل اون سوراخه. وقتی شما میری جوری درستش کرده این مسجد که دعوتت میکنه و تو حس میکنی باید بری داخل این مسجد.
وقتی میری داخل میگه بیا تو، آقا نمیخواد نماز بخونی، خسته ای، بیا یه گوشه بشین، بیا یه دستی به آب بزن، قرار نیست نماز بخونی، بیا داخل، و تو رو دعوتت میکنه. تنها مسجدیه که لقب المهندس به سازندش دادن، مسجد فوق العاده زیبا، یکی داستانهای زیادی هست که حالا اگه یک بار خورد به باید اونجا براتون بگم، خیلی داستانهای قشنگی در مورد اون مسجد هست، اکوی صدا هست، ولی برای اکوش فقط نرید، برید زیباییاشا ببینید که چه هنری ریخته شده. دو، سومیش مسجد جامع اصفهان. 57 کشور اسلامی تصمیم میگیرن، از اندونزی تا مراکش، فکر کلی هم عرب هست، تصمیم میگیرن یک مسجد را ام المساجد جهان اسلام به خطاب بکنن، مسجد جامع اصفهان، یا مسجد جمعه به قول خودمون، مسجد جامع اصفهان. 1200 سال هنر مسجد سازی را کنار هم میبینی، از اوایل اسلام میبینی، آل بویه را میبینی، سلجوقی میبینی، ایلخانی را میبینی، تیموری را میبینی، میری جلوتر بعد میای به حتی صفوی و قاجار را هم میبینی. آقا دوست نداری بری داخلش پول بدی؟ باشه، خستت میکنه، یک ساعت باید بری دور بتابی، وقتی تموم میشه میای بیرون، اون موقع میفهمی خسته ای، از بس زیبایی توی اونجا میبینی. آقا حوصله‌اش هم نداشتی، فقط بلیط بگیر برو زیباترین محراب جهان اسلام رو توش ببین، جایی که کاشی دیگه زبونشو میبره، منظورم کاشی همیشه زیباتر از گچبریه، ولی ببین چه کرده این گچبری که لقب زیباترین محراب جهان اسلام، محراب اول جای توه، حتما اونم برید، نرید شهرتون بگیم رفتیم سه تا مسجد دیدیم اومدیم، نه، سه تا هنر زیبای جدا جدا دیدی، حالا بر حسب اتفاق مسجد بوده، حتما برید ببینید، ایشالله بهتون خوش بگذره. جانم کلیسای وانکو چل ستون، اینا رو آدم خودشون میرن، کلیسای وانکو همه کس نمیشه، خیلی قشنگه کلیسای وانک، کلیسای بیت لحم، بیت لحم تاریکه، یه حس عرفان، یه خوبی بهت میده، شلوغ هم نیست، کنارشه، بیت لحم هم برید، وانک هم برید. Para recoger el...